مهمانداری هواپیما یکی از شغلای جذاب و پرطرفداره که هم بین آقایون هم بین خانمای جوان طرفدارای خاص خودشو داره. مهمانداری هواپیما اگرچه شغل پر ریسکیه، اما به هر حال این امکان رو برای مهماندارا فراهم میکنه که همیشه در سفر باشن. سفری که همیشه بر فراز ابراست، به شهرها و کشورهای مختلف برن و لذت ببرن. البته باید به این موضوع هم فکر کنید که شما هر هفته باید 1000 کیلومتر رو تو آسمونا به مردم خدمت کنید. شاید بعد از دونستن این مورد جذابیتش براتون کم بشه، ولی اون چی که هست اینه که هنوز طرفدارای خودشو داره. این مهموندارا یه سری گواهینامه هایی دارن که باید اون تخصصا رو داشته باشن که بتونن در فراز آسمون ها اگه اتفاقی افتاد اون مشکل رو حل کنن. از طرف دیگه یه سری اطلاعات دارن که خب اگه مردم عادی بدونن شاید هیچ وقت سوار هواپیما نشن. این بار میخوام در خصوص مهماندارا و خود هواپیما براتون صحبت کنم. با من همراه باشید. فقط قبل از هر چیز کانال رو سابسکرایب کنین تا از بقیه ویدیوها جا نمونین. قطعا شما هم زمانی که وارد هواپیما شدین مهموندارا ازتون خواستن که گوشی‌های همراهتون رو خاموش کنین و یا اونا رو در حالت پرواز قرار بدین. از دستگاه‌های الکترونیکی استفاده نکنین چون ممکنه روی سیستم پرواز تاثیر بذاره و مشکلی پیش بیاره. چیزی که هست اینه که هیچ وقت یه مشکلی در این مورد گزارش نشده، ولی به هر حال افراد گوش میکنن و سعی میکنن که با مهماندارا همکاری کنن. البته این امکان هم هست که زمانی که گوشی همراه شما روشنه، سیگنالایی که ارسال میشه روی سیستم‌های الکترونیکی هواپیما تاثیر بذاره و موجب سقوط هواپیما بشه، و یا اینکه همینجور که فردی آروم و منظم یه گوشه نشسته و داره با گوشی یا لپتاپش ور میره سیستم هواپیمایی رو هک کنه. این چیزاییه که شاید به شما بگن، ولی تا به حال چیزی در این مورد گزارش نشده. عموما وقتی وارد هواپیما میشین به شدت هواپیما تمیز به نظر میاد، ولی اون چی که میبینین واقعیت نداره. قطعا در زمان فاصله بین پروازها تمیزکاری خاصی انجام نمیشه، بلکه مهموندارا سعی میکنن ظاهر قضیه رو تمیز جلوه بدن. اما فکر میکنین کثیف‌ترین جایی که تو هواپیما میتونین نام ببرین چیه؟ دستشویی؟ دسته صندلی‌ها؟ نه، هیچ کدوم از اینا به اندازه اون میزی که جلوتون باز میکنین کثیف نیست. روی این میز کوچولو از تعویض کودک گرفته تا گذاشتن پا و البته اضافه غذاها میتونه کثیف‌ترین جایی باشه که تو هواپیماست. پس لطفاً قبل از استفاده اون میز جلوییتون رو ضد عفونی کنید. اما همون جور که گفتم دستگیره ها، مجله ها، حتی اون کمربند ایمنی که میبندین محل مناسبیه برای حضور باکتریا و ویروسا. پس بعد از استفاده از این موارد هم دستاتون رو ضد عفونی کنید. زمانی که پروازتون طولانی میشه قطعا خوابتون میگیره و به یه پتو پشتی نیاز دارین که احتمالا همراهتون نیست. اگه خوابتون نیاد به یه هندزفری نیاز دارین تا یه فیلمی نگاه کنین یا آهنگ گوش کنین. اینجاست که مهموندارا خدماتی که شما میخواین رو بهتون ارائه میدن، ولی هیچ وقت بهتون نمیگن اون پتوها و پشتی‌هایی که زیر سرتون میذارین هیچ وقت شسته نشده. اون هدفونی که قراره بذاری روی گوش هزاران نفر قبل از تو بوده. اون وسیله ها سرشار از آلودگیه، فقط توی پلاستیکای تمیز قرار میگیرن که به نظر تمیز بیان. اما میدونستی مهموندارا و حتی خلبان ترجیح میدن غذایی که داخل کابین میدن استفاده نکنن؟ مهموندارا و خلبانا ترجیح میدن که غذای متفاوتی بخورن و اون غذایی که برای مهمون آماده شده رو مصرف نکنن. شاید بدونین علت اون چی باشه، ولی اگه نمیدونین هم من بهتون میگم. این غذا حداقل چند ساعت یا چند روز قبل آماده شدن، تو شرایط مناسبی نگهداری نشدن و قطعا غذاهای مناسبی برای خوردن نیستن. شاید یک بار خوردنش برای مسافر مشکل ایجاد نکنه، ولی قطعا مهموندارا و خلبان ترجیح میدن برای غذای روزانه‌شون خودشون اقدام کنن. اما در مورد آب آشامیدنی که با اون چای قهوه درست میکنن توی هواپیما چی؟ میدونستین مخزن‌های آب هواپیما هیچ وقت تمیز نمیشن و فقط بعد از کم شدن آب به اونها آب اضافه میشه؟ این موضوع باعث میشه که باکتری‌ها و ویروس‌ها توی این مخازن رشد کنن و شما هیچ اطلاعی نداشته باشین.
البته دیگه سیستم‌های هوایی ترجیح میدن دیگه برای دادن آب و نوشیدنی به مهمان‌ها از نوشیدنی‌های دربسته‌ای که از قبل تهیه شده استفاده کنند. ولی اگه یه موقع داخل هواپیمای رفتین و دیدین آب آشامیدنی رو قراره تو لیوان سرو کنن براتون و یا چای و قهوه رو قراره با آب داخل هواپیما براتون درست کنن، ترجیحتون خوردن یه کوکا یا یه بطری آب معدنی باشه. بعضی از افراد هم دوست دارن توی یه پرواز یه تجربه متفاوتی رو تجربه کنن. میگین چجوری؟ با داشتن یه رابطه خاک برسری. البته میگین کجا؟ خب داخل دستشویی هواپیما. در برخی موارد این رابطه ها باعث ایجاد دردسر برای افراد میشه. حتی مواقعی شده که بعد از فرود اومدن هواپیما افراد بازداشت شدن. پس اگه دنبال اینجور تجربیات و خاطره ها هستید باید حسابی حواستون رو جمع کنید. مورد بعدی اینه که در دستشویی از بیرون هم باز میشه و اینو فقط مهموندارا میدونن، پس خیلی مراقب باشید. اما بهترین صندلی‌های هواپیما کدوم‌ها هستن؟ یعنی شما ترجیح میدین روی کدوم صندلی بشینین؟ اگه قرار باشه بلیط هواپیما رو تهیه کنین، ترجیح میدین روی کدوم صندلی بشینین؟ برام کامنت کنین. توی گزارشات به افراد عادی اونها ترجیح میدن روی صندلی‌های ردیف اول بشینن و یا نهایتاً صندلی‌هاشون کنار پنجره باشه. اما صندلی‌هایی که مهموندارا تجویز میکنن این صندلی‌ها نیستن. بهترین صندلی‌های هواپیما صندلی‌هایی هستن که کنار درهای اضطراری قرار دارن. اما شاید بپرسید چرا؟ به دو علت. یکی این که اگه اتفاق بیفته شما اولین نفری هستین که میتونین از هواپیما خارج بشین. دومی مورد اینه اگه اتفاقی نیفته شما میتونین تا آخر مسیر فضای بازی رو برای پاهاتون داشته باشین. با توجه به این موارد که بهتون گفتم این صندلی‌ها برای افراد VIP استفاده میشه و البته اگه زرنگ باشین کسی که زودتر بلیط خریده باشه سعی میکنه این صندلی‌ها رو برای خودش انتخاب کنه. حالا که تا اینجا با من همراه بودین پس ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنین. ممنون از همراهیتون.